سلام بچه‌ها، امروز اومدیم با یه پادکست جدید. موضوع برنامه ما اینه که ببینیم شغل واقعی هر کس چیه و یا اینکه ما چجوری حد بزنیم شغل واقعی هر کسی چی میتونه باشه. خب دقیقاً بریم ببینیم چه خیلی خبره. موضوع جذابی به نظر من این موضوع، چون به اطرافمون وقتی نگاه میکنیم، به شخص من اکثر آدمایی رو که میبینم متوجه میشم که انگار یه شغلی رو دارن انجام میدن که یا مجبورن آره. یا اینکه سر اون شغلی که باید واقعا باشن نیستن. حالا خیلی این یه موضوع خیلی بزرگ عمیقیه که چجوری بشه اصلا حدس زد شغل واقعی هر کس چیه. من یه استادی داشتم توی زمانی که درس میخوندم، همینا رو دارم به ترجمه فارسی میگم، میخوره سخته کلا. واسه اینکه بفهمیم شغل تو چیه اینه که از خودت چند دفعه بپرس حاضری چه کاری رو حتی در ازای اینکه هیچ پولی بابتش نگیری دوست داری با تمام وجودت و قلبت انجام بدی. هیچ کاری. پس میشه شغل واقعی تو بیکاریه. بیکاری. نه اینجوری که نمیشه که آخه. خب آخه ببین یه سری کارها هست، راست میگی، واقعا به عنوان سرگرمی میشه بهش نگاه کرد. آره، یعنی از اون کارهایی که واقعا چجوری بگم نمیفهمی چه مقدار تایم براش گذاشتی. آره. ساعت از دست در میره و غیره. خب این خوبه. خیلی از هنرمندا مثلا این مدلی هن که طرف میشینه نقاشی میکنه، مجسمه میسازه، چه میدونم خیلی کارهای دستی دیگه ای انجام میده، چه میدونم کاشی شکسته، چجوری به این چی میگن؟ اینی که داری انجام میدی داری نیمرو رو میزنی. این نیمروه. این بد نشه. نه اسمش یادم رفته. رو چوب کار میکنن، رو چوب شکل و اینا در میارن. خراطی. فکر کنم اسمش خراطی درست میگم؟ یه چیز دیگه منبت کاری. اصلا مهم نیست، ولش کن، رد شیم ازش. نه خب اینه مثلا اینا. خب نیمرو زدن بود اون. اینجوری میگه. خب مثلا اینا زمان از دستشون میگذره وقتی دارن کار میکنن، حالا به ازای هیچ پولی هم در نیارن در مقابلش، واقعا براشون لذت بخشه. یعنی زمان براشون معنی نداره وقتی این کارا رو انجام میدن. حق با توی کاملا. منتهای مراتب همیشه یه پرانتز این وسط باید باز کرد، چون که خیلی از این مشاغل وقتی میری داخلش متوجه میشه که اون شخص نسل دوم، سوم، چهارمیه که داره اون کار رو انجام میده. یعنی این جزء مشاغلی بوده که از پدرانشون به ارث رسیده. یه به اصطلاح قدیم یه حجره‌ای رو داشتن قبلا یا یه سوله‌ای رو داشتن، همچنان بچه‌ها همونجا کار رو یاد گرفتن، دارن به کارشون ادامه میدن. ولی ممکنه اصلا این اون شغلی نباشه که اون شخص باید می‌داشت. میگیری چی میگم؟ یکی از بزرگترین مثال‌هایی که بعد از اینکه اون جمله رو شنیدم اومد تو ذهنم، ببین یه سری آدمای هایلایتی هستن تو این دنیا، حالا تو تمام زبان‌ها و کشورها و غیره. مثلا کوتاه فقط شادمهر رو مثال بزنم. خب شادمهر عقیلی. من هیچ تصور دیگه ای ندارم که این شخص میتونست یه شغل دیگه ای داشته باشه. فوق‌العاده خواننده خوبیه، فوق‌العاده آهنگساز خوبیه. ببین جزء اینو من باهاش موافق نیستم. چرا؟ خیلی چیزا در اومده، فیلم‌ها در اومده که میگن آقا شادمهر نمیدونم خیلی با دستگاه داره کار میکنه، خیلی نمیدونم صدای خودش نیست. اون صدای قدیمی که یادته دیگه اون نیستش. ولی نه، من کلا دارم در رابطه با هنر خودش صحبت میکنم. ببین آدمای فوق العاده کمی هستن توی دنیا که سازهای ذهی رو مثل گیتار، ویولون، گیتار الکتریک، آکوستیک و غیره و سازهای بادی رو مثل ترامپت و امثال اینها رو بتونن با هم بزنن. یعنی حسن شماعی زاده دقیقاً اونم یکی از همین نوابغه. ببین استاد، سلام به عمو حسن. عمو حسن حالت چطوره؟ ببین تو واقعا باید نابغه اون کار باشی که تو هر دو بعد این قضیه بتونی حرکت بکنیم. اینا یه سری مثال هاست، یا یه خورده مثال بیایم بزرگتر بکنیم. تو واقعا میدیدی که کریس رونالدو چیزی دیگه ای به جز فوتبالیست باشه؟ البته یه آدم فوق العاده موفق تو ورزشه، یعنی من احساس می‌کنم سمت هر ورزش دیگه ای میرفت خیلی موفق می‌بود.
ولی من احساس میکنم که تو درست ترین شغل و جایگاهی که باید تو این دنیا باشه قرار گرفته، چون که نه حمایتی داشته، نه شرایط واسش هموار بوده که توی این ورزش و بازی و غیره بخواد قرار بگیره. یعنی عملا تلاش خودش بوده، استعداد و انگیزه خودش بوده و این یه ستاره‌ایه که بعید میدونم تا دهه‌ها و صده‌ها مثلا بشه فراموشش کرد. یعنی ما داریم توی دورانی زندگی میکنیم که پر از افسانه است. آره. یکی از اون افسانه‌ها اینه. آقا مسی میشه، حالا من بین این دوتا زیاد نمیتونم مقایسه بکنم ولی حق با تو. من حالا با کریستیان رونالدو زیاد موافق نیستم. من فوتبال زیاد نگاه نمیکنم ولی خب مسی رو هم بیشتر دوست دارم. بچهای تیم بارسا یه کامنت بذارن. دقیقاً واسه همینه که فوتبال زیاد نگاه نمی‌کنی بارسلونا رو دوست داری. بارسلونا اصلا باحاله. آره من که از طفولیت رئال مادریدم، تغییر هم نخواهم کرد. چرا؟ آیا به تغییر تا حالا فکر کردی؟ خیلی. آیا به بازنشستگی فکر کردی تا حالا؟ میدونی این داستان شغل خیلی عجیب غریبه. حالا خلاصه خودت مثلا فکر کردی به این قضیه که من آیا دارم شغل درستی رو انجام میدم، یا اگه برگردم همه چیز زندگیم مهیا باشه به هیچ چی نباید فکر بکنم. یعنی درآمد، زن، زندگی و غیره. یهو به من یه شانس دیگه ای بدن و بگن که همون شغلی رو که میخوای انتخاب بکنی آزادی انتخاب بکن. من خیلی دوست داشتم اینجوری بگم، خیلی دوست داشتم بابام یه حجره فرش فروشی داشت و بعد منم اون وسط تو بیشتر دوست داشتی بابات یه شغلی داشت؟ نه دوست داشتم بابام حجره فرش فروشی داشت. بعد مثلا این حجره فرش فروشی حالا به من میرسید، یا مثلا بغلش من چند تا مغازه دیگه میزدیم، حجره فرش فروشی دیگه میزدیم. به بازار علاقه داری؟ من بازار خیلی دوست دارم. به کاسبی و آره بیزنس علاقه داری؟ آره بازار رو خیلی دوست دارم، فرش فروشی رو دوست دارم. مثلا آدمایی که میان میرن اینا رو مثلا خیلی خوشم میاد، از اون تیپ آدما. بعد ولی خب همه کارهای فنی رو تا الان انجام دادم و موفقم بودم تا اونجایی که میدونم خودم. تا اونجایی که خودم میدونم. تا اونجایی که خودم نمیدونم نه. البته باید خودت احساس رضایت داشته باشی به نظر من. حالا خیلی از آدم‌ها هستن که حالا به درست یا غلط از آدم ایراد میگیرن، اون سر جاش، ولی تو خودت احساس رضایت باید داشته باشی که این کاری که دارم میکنم آره به انتخاب شخصیم بوده، رضایت قلبیم و غیره. هممون توی بازه زمانی‌های یه کارهایی رو اجباراً انجام دادیم، مثلا نمیشه کتمانش کرد کلا. یعنی من الان تقریبا میتونم بگم که تو 80 بین 80 تا 90% از رضایت از شغلم هستم، دارم این کارو انجام میدم. یعنی یکی از کارهایی بودی که همیشه میخواستم انجام بدم. منتهای مراتب قبل از اینکه به این موقعیت برسم خیلی کارهایی رو انجام دادم، تو خیلی از مشاغل بودم، البته تقریبا مرتبط بودم. بله. ولی نمیتونم اصلا اسم رضایت روش بذارم، چون خیلی اذیت‌ها شدم از بیرون، یا واقعا به اجبار داشتم انجام میدادم که فقط یه پروسه‌ای از زندگیم، یه سالها و ماهایی از زندگیمو بگذرونم. آفرین. این همیشه خب این طبیعتا همه داشتن همین، ولی اینا همه داشتن، هنوزم که هنوزه خیلیا اون شغل مورد علاقه شونو من فکر می‌کنم اکثر مردم واقعا ندارن. اکثر مردم ندارن. یعنی روزی که اگه آدما توی این شرایط بتونن قرار بگیرن، یعنی به این طرز تفکر بتونن دست پیدا بکنن و شرایط جامعهشون، شرایط جامعه باید اینو ایجاب کنه، زندگی بهشون این آزادی رو بده که بتونن انتخاب بکنن، آدما کلا خیلی خوشحال‌تر خواهند بود. آره که چون خب مشکل اینجاست که نمیخوان آدما خوشحال باشن، نه که آدما نخوان خوشحال باشن. یه سریا پشت پرده نمیخوان آدما خوشحال باشن، خب به خاطر اینکه سود میبرن. خوشحالی اونا تو این قضیه است. خوشحالی اونا تو این قضیه است که تو خوشحال نباشی، من خوشحال نباشم و از ناراحتی من و از دغدغه‌های من سود ببرن. مثلا خیلی مشکلات برای من ایجاد میکنن، مشکلات مالی، مشکلات دیگه‌ای که من برم به سمت وام، بدهی، فلان و اینا، که یکی از این طرف‌ها بانکه. بانک خیلی خوشحال میشه من اگه برم ازش وام بخوام، بعد به من وام بده با بهره بالا، بعد من اون وامو مثلا باش یه کاری کرده باشم، خونه گرفته باشم، فلان کرده باشم، نتونم اون وام پس بدم، بیاد خونه منو مصادره کنه، تمام زحمتاتو ازت چنگ خب این یه نمونهشه. حالا خیلی چیزای دیگه هستش. بعد
ولی خب میگم جامعه باید اینو ایجاب کنه که مردم بتونن خوشحال زندگی کنن. این یکی از بزرگترین اتفاقاتی که میتونه بیفته. ولی به نظر من یک کسی توی حالا شرایط ما توی بلوغ فکری و ذهنی جسمی وقتی همچین موضوعی رو بفهمه، خب قطعا سعی میکنه اگه جامعه هم داره باش در خلاف این جهت مبارزه میکنه، برای نسل بعدش این شرایط مهیا بکنه که حداقل اون انتخابی کرده باشه که از ته دلش بوده باشه. آره دیگه، خب یه نفر باید خودش رو فدا کنه. دقیقاً این یکی از بزرگترین موضوعاییه که نسل همیشه باید فدا بشه. یعنی از یه جایی به بعد یه کات میخوره آره. و از اونجا به بعد خیلی چیزا تغییر میکنه. امیدوارم واقعا این اتفاق بیفته و نمیدونم آدم تصمیم شخصیه به نظر من، چون نمیتونی دنیا رو به ساز خودت برقصونی. چون چیزی که تو از دنیا میخوای یه چیزه، طرفی که روبرود نشسته ممکنه یه چیز دیگه از دنیا بخواد. نمیشه رضایت همه رو جلب کرد. به خاطر همین خودت باید تنظیم بکنی با شرایط که اون چیزی که میخوای اتفاق بیفته. حالا یا خودت میرسی به اون چیزی که میخواستی، یا هدفتو تغییر میدی به این که نسل بعدم چیزی که میخواد بشه. من که نتونستم خودم رو خوشحال بکنم، حداقل با خوشحالی نسل بعدم خوشحال بشم. امیدوارم اینجوری هم باشه. خیلی ها خودشون هم فدا میکنن، نسل بعدشون هم هیچ اتفاقی براشون نمیفته، بدتر میشه. واقعا اون ژنای خیلی بد میان به نسل بعدشون چیز میشن. این خبر خیلی بدیه. ولی آره، چه میدونم تو کسی رو میشناسی که مثلا بتونی بگی که این آدم توی آشناهای ما، دوستان ما، تو خانواده ما، اطرافیان، بعد این آدم این کاره است، کارش اینه، ولی بهش میخوره که این کارا رو انجام بده. یعنی مثلا کارهای دیگه از دستش خیلی برمیاد، بعد بهش میگی تو چرا مثلا این کاره نشدی، رفتی فلان شدی. یکی از نزدیکترین اشخاص در فامیل به ما فوق العاده آدم فنیه. آفرین. یعنی میفهمی دقیقاً اینو میگم یعنی چی. ببین کلا بهش میگن آچار فرانسه و غیره. منتهای مراتب توی شغلی قرار گرفته که اصلا یعنی مشخصه که واسه گذران زندگیه و نمیخوره بهش. ولی خب اگه مشکلی واسه خودش، بقیه یا هر چیزی پیش بیاد، همیشه پایه است، انجام میده و غیره. ولی خیلی خوب میشد شرایط زندگی طوری پیش میرفت که تو همون حرفه‌ای که داره علاقه‌شو بروز میده درآمد هم داشته باشه. چون توی اون شرایطی که شغل شکوفا میشه، آدما وضعیت زندگیشون تغییر میکنه. چون تو ببین وقتی یه کاری رو با علاقه انجام میدی، عملاً دیگه واسه ساعت کاری اهمیت نداره. نه اصلا زمان نمیگن 9 صبح بیا تا 5 بعد از ظهر تو باز اونم شاکی باشی. 6 صبح 7 صبح شروع میکنی، بعضی موقع چشم باز میکنی میبینی 7 شبه. یا حالا تو ایران که یه سری از مشاغل 2 روز تعطیلی دارن، قبلا فقط جمعه تعطیل بود. حتی تو ایران 2 روز تعطیلی دارن. کی 2 روز تعطیلی دارن؟ ادارات پنجشنبه هم تعطیلن. جدی میگی؟ نمیدونستی؟ نه. مدرسه هم پنجشنبه تعطیله. نه بابا. ما همه پنجشنبه رو رفتیم مدرسه، اینا نمیرن. نمیدونستی؟ دیگه گفتم به ساز اینا برقصیم. من خودم هرسم گرفته بود چند سال پیش همچین چیزی رو شنیده بودم. همه پنجشنبه رو ما رفتیم مدرسه، اینا هیچ کدوم نمیرن. یعنی کلا دیگه شنبه تا چهارشنبه میرن مدرسه. پنجشنبه جمعه تعطیلن. باریکلا. پنجشنبه جمعه کلا تعطیلن. بچه‌ها چه پیشرفتی کردید؟ چند ساله؟ ببین من چند خیلی ساله؟ کجایی؟ چند ساله؟ من فکر کردم جدید شده. نه بابا چند ساله. خب کسی ندارم دور اطرافم بخوام. آره ولی خیلی خبرش پیچیده بود همون چند سال پیشم. بعد خیلی از مثلا نسلای ما یا نسل قبلتر از ما هم شاکی شده بودن که ما این همه پنجشنبه ها رو رفتیم مدرسه تا مثلا پولش نمیدن به ما. نمیدونم، فکر نکنم. بعید جیبمون رو نزنن. بعید میدونم پولش رو بدید به ما. بابا نه، داشتم اینو میگفتم که تو اگه کاری رو بکنی که واقعا علاقه داری، عملا تعطیلی آخر هفته هم اهمیت نداره. یه سری همون کارو میبینی تو گاراژ خونه‌شون هم دارن ادامه میدن. خود من هم شنبه یک شنبه من پای کامپیوترم دارم کد مینویسم. باریکلا. دوست دارم این کارو انجام بدم. هیچ کس مجبورم نمیکنه. بعضی موقع پروژه شخصی ما انجام میدم، بعضی موقع هم حق اینا میتونی. همه این سوالو باید بپرسن من وقتی میفهمن کد نویسی میکنی. مربوط به مسائل شغلیم باشه هم اگه احساس بکنم هفته بعدی منو یه مقدار جلو میندازه، آخر هفته انجام میدم. در صورتی که اگه میدونی که منیجر بدونه که تو آخر هفته داری کار میکنی، توبیخ میشی. آفرین. یعنی یه سری از کشورهای مدلی که تو باید آخر هفته هم کار بکنی، تو روزهای هفته هم باید بیشتر کار بکنی، انتظارم ازت دارم. ولی اینجا که بفهمن آخر هفته کار میکنی،
به خاطر مشکلات سلامت جسم و روان و بیمه ممکنه توبیخ بشی. نه دیگه، میگه استراحت کامل تو انجام بده، شما موقع کارم کارتو انجام بده. سلامت کامل بیا سر کار که از کار من نزنی. دقیقاً. یعنی به نفع خودش داره کار میکنه، اصلا به نفع دو طرفه، به نفع دو طرفه، کاملا دو طرفه است. داره به خودش فکر میکنه که 100%. آقا این آدم اگه آخر هفته رو بخواد کار بکنه، اول هفته که بخواد بیاد سر کار کم کاری میکنه. همینجوریش دوشنبه صبح همه بی انرژی ان، فکر کن. دوشنبه صبح خیلی بده. آره خیلی. هیچکی همه اعصاب خاموشن نداره. تا ظهر. اصلا صبح کسی جوابتو نمیده. اصلا بهتره هیچ کاری نداشته باشی با کسی. سلام میکنی، طرف نگات میکنه شاکی انگار باباشو کشتی. کار اداری هم داری، دوشنبه صبح تا ظهر رو فراموش کن. آره واقعا این مدلیه. ولی من اگه یک بار دیگه حق انتخاب داشته باشم، خب یعنی نمیدونم شاید اینجوری نباید میگفتم اینو، حق انتخابو که تقریبا هممون هر لحظه داریم، ولی من اون شغلی رو که همیشه دوست دارم داشته باشم، حتی اگه بابتش پولی هم دریافت نکنم انجام میدم. آره. همیشه تا آخر عمر 24 ساعت 7 روز هفته. حدس میتونی بزنی چیه؟ نه نمیتونی. نه. مزرعه داری. اوه، اسب، گاو، زمین کشاورزی، خونت هم همونجا باشه، تمام. باید پول داشته باشی. آره باید یه هزینه اونو به دست بیاری اول. هزینهش خیلی بالاه. ولی منظورم اینه که اگه همچین شرایطی رو داشته باشم، آره قطعا 7 روز هفته رو 24 ساعت، البته 24 ساعت خیلی بزرگ نماییه، ولی ساعت کاری ندارم براش، قشنگ حال میکنی، زندگی میکنم باش. آفرین. از دورم ندیدمش که بگم او از دور میبینه و سختیاشو ندیده و غیره و غیره. آره این اصلا همچین چیزی نیست. از نزدیک لمس کردم این سبک زندگی رو. خیلی قشنگه. خب اصلا بهشت منه این اتفاق اگه بیفته. نه من همون فرش فروشی قشنگ محمد رضا شریفی نیا رو نگاه کن تو حجره فرش فروشی، وای خدا دیزی بزنیم. چه بوی خوبی میداد مغازه‌های فرش فروشی. خیلی باحال بودش، مغازه هاش خیلی خوب بودش. اون قدیما منظورم. الان آره. نمیدونم چه الان جوریه. منم نمیدونم به خود چه شکلیه. صحبت از 20 25 سال پیش آره. به قبله. من نمیدونم چه شکلیه الان، چه جوریه، آدماش چه جوریه، هیچ اطلاعی ندارم. مورد قضاوت قرارم ندید لطفاً. بعضی آدما اون حاجی بازاری قدیمیا و اونا رو دوست دارم، حاجی بازاری قدیمیا. خب آدمای خوبم توش بوده، اونجوری نگاه نکن. همه که بد نبودن که، همه که آدمای هر چیزی تیپ آدمی هست. آدم همه جورش پیدا اصلا میشه. نمیتونی یه صنف رو یا یه قوم رو بگی اینا بدن، اصلا همچی چیزی شدنی نیست. نه خب توش آدمای بدم وجود داشتن. نه بستگی داره. چه میدونم والا. بعد من دوست داشتم اینجوری باشم، توی همون بازار فرش فروشی حجره داشته باشم و بعد شاگرد و بعد صادرات واردات کنیم. تصویر قشنگی میشد و خیلی جالب هست که اینو بگم، تو رو میبینم. آره تو اون شرایط، تو اون تصویر یه تو ذهن من قرار میگیره. کلاه هم داشته باشم، شکمم جلو، دیزی هم سفارش بدم، تو همون فرشا میشینم. به دیزی هم سفارش، همسایه هم بیان. یه چند تا همسایه همیشه هستن، همسایه های شوخ و خنده‌دار و اینا. بعد اینا هم بیان و خلاصه چیز کنیم. آره خیلی جالب میشد واقعا اگه این اتفاق میافتاد. ولی میگم این همیشه درک من تو این قضیه است که واقعا شغل هر کس میتونه چی باشه. ولی خیلی رک بگم تو روزمره، حالا نه هر روز، آره آدم‌هایی رو آدم ملاقات میکنه توی مشاغل مختلف، تو عملاً عمیقاً حس میکنی داره با کارش عشق میکنه، لذت میبره. اصلا متوجه میشی از سرویسی که ازش میگیری، از انرژی که واسه کار خودش میذاره و غیره. تو متوجه میشی که داره حال میکنه با کار خودش. حالا به نظر من میتونه 2 تا دلیل داشته باشه، یا واقعا توی همون شغلیه که باید باشه، یا یاد گرفته که شاد زندگی بکنه. اگه از هر چیزی گله بکنه ممکنه زودتر همه چی واسش سخت بشه. این آدما واقعا دیدگاهشون فرق داره. به هر حال آدم مثبتیه. آره ما هم یه دونه چیز داشتیم، یه فامیل داشتیم به نام اکبر آقا. اکبر آقا آدم باحالی بود. بعد این ما که کوچیک بودم، بعد هر چی تو خونمون خراب میشد و اینا، بعد زنگ میزدیم، این اکبر آقا میومد تعمیر میکرد. مثلا چه میدونم آب گرم کن خراب میشد،
ماشین لباسشویی، یخچال، چه میدونم کولر، هر چی که بود این اکبر آقا فنی بود. آره خیلی فنی بود. آدم بازنشسته بودش، بعد نمیدونم بازنشسته چی بودش، آدم بازنشسته بود، بعد میومد تعمیر میکرد و خیلی آدم باحالی بود. یعنی کل فامیل رو این آدم ساپورت میکرد. هر چی تو فامیلمون چیز میشد خراب میشد این آدم میرفت چیز میکرد. بعدها که من بزرگتر شدم تصمیم گرفتم به خاطر اینکه علاقه خاصی به این اکبر آقا داشتم و خیلی خوشم آمده بود، به همه کمک میکرد واقعا در راه رضای خدا. بعد خیلی آدم مهربونی بود، هر کاری از دستش برمی اومد انجام میداد. بعد منم تصمیم گرفتم آدم فنی بشم به خاطر همین. بعد آره ببین یه تصور، یه اون جرقه بود دیگه. یه تصویر کوچولو باعث میشه که زندگی یه نفر از این رو به اون رو بشه. بعد منم تصمیم گرفتم آدم فنی بشم. بعدها مثلا هر مشکلی بود توی فک و فامیل، توی دوستان، آشنایان، اینا که من میرفتم حل میکردم براشون مشکلات فنی رو. خدا عمر بده بشه اگه قید حیاته. آره امیدوارم سالم باشه، سلامت باشه. واقعا اکبر آقا آدم خوبی بود. آره مشخص. چیزی که تو تعریف می‌کنی واقعا جالبه. بس که اینطور. آره بس خیلی چیزا متوجه شدم امروز. مرسی. بس اکبر آقا آدم خوبی بود. خب فریس جان مرسی که وقت گذاشتی. بچه‌ها مرسی که وقت گذاشتید برنامه ما رو دیدید. امیدوارم برنامه‌های بعدی رو هم بیشتر ببینید، به دوستاتون معرفی کنید کانالو، لایک و سابسکرایب یادتون نره. حتما لطفاً توی کامنت ها برامون بنویسید که آیا شغل رویاییتون و شغل واقعیتون رو دارین انجام میدین، یا اگه نه شغل واقعی شما میتونه چی باشه. خیلی دوست دارم که بدونم. این خیلی مهمه، حتما برامون بنویسید. مرسی که بچه‌ها وقت گذاشتید. قربونتون برم تا برنامه بعدی. خدا نگهدار. آخر هفته خوبی داشته باشید. خداحافظ. خداحافظ. بریم یه چای بخوریم. ایده خوبیه همیشه. چرا که نه. سلام بچه‌ها، اومدیم با یه پادکست دیگه. خسته نباشید. چرا اینو میگی؟ سلام بچه‌ها، خسته نباشید. امروز بریم سریع بریم. سلام بچه‌ها، امروز اومدیم با یه پادکست جدید. موضوع برنامه ما اینه که چجوری بفهمیم شغل واقعی هر کس چیه و یا اینکه چجوری